مردم به نهایت درجه سهم خود گرفتن. خود چون مسجد کلان است، اعمار ازی و زیربنای ازی هم یک کمی ماکم مانده شده، کمی مصرفی است. از این خاطر چیز پول کمبود است، چیز پول کمبود است. اگر کدام برادر مسلمان مخایک که به این مسجد کمک بکنه، اونجا میزا مانده شدن، در اونجا بعضی دو دانه استاد سفید استادا در اونجا تعیین شدن که وا در پشت چوکی خود میشنن. شما هر کسی که کمک مونه در اونجا میتونه که مراجعه بکنه، در اونجا پول پارچه رسید خود میگیره و او پای 3 سال پس به کمیسیون انتقال داده میشه، از طریق کمیسیون مصرف میشه. خداوند متعال در قرآن عظیمشان به دفاع از اخلاص اعظمی مرد میگه الذين يلمزون المتطوعين في الصدقات والذين لا يجدون الا جهدهم. میگه کسایی که عیب گیری میکنن در باب صدقه دهندگان و عیب میکنن کسانی را که آنها پیدا نمیتوانند مگر هم جهد و کوشش خود، دیگه چیز پیدا نمیتوانند. ولی هم مسجد کار عامه مسلمان ها هست. سیاست ها میتونن در مسجد یک کمک داشته باشن که یک انگشتر و یک چیزی که برای مسجد کمک کرده بتونن بهترین چیز و بهترین انفاق و بهترین خیر جاریه برای یک مرد مسلمان، برای یک زن مسلمان، برای یک جوان مسلمان، از این که دیگه جای بهتر و خوبتر و علاوتر. ببینید برادران، ما شما در جامعه خود زیاد خیرات و صدقات داریم، برای مرده های خودم زیاد خیرات و صدقه ها میکنیم. بعد از مرگ یک میت ما، یک مرده ما برای او صدقه میکنیم. ولی امو صدقه جای بهترش اینمیتر جای است که ما در اونجا بتونیم برای میت خود، برای مرده خود یک خیر جاریه‌ای که همیشه برای او سعی کنیم از مسجد کرده. دیگه بخش مسلمان چیزی با اهمیت علمای کرام پیشتر یاد کردن وجود نداره. تو که امروز مسجد میسازی، خدا برای تو قصری در جنت میسازد. یکی از علما میگه ما چطور بدانیم که جنتی هستیم یا نه؟ میگه اگر در ساخت و ساز مسجد فعال بودی بفهم که تو در جنت سهم داری. چرا رسول خدا دروغ نمیگه؟ کسی که برای خدا مسجد آباد کنه، الله قصری در جنت برش آباد میکنه. تو قبل از اینکه در جنت بری، جایت در جنت آباد کردی به سبب اعمار مسجد. اندازه قدرت و توانی که تو داری در ساخت و ساز مسجد بسیار کوشش کنیم، همشیره ها را تشویق کنیم، مادران سرسفید خود تشویق کنیم. شما باور کنین یک بخشی از برادران ما، مردان ما در جامعه هستند، در زیست و ماف مردانگی، در مسائل خرج و دخل ظاهری خودشان بسیار دست بالا دارند، مگر مادران سرسفید خود را در خیر شریک نمیکنند. یک بخشی از شوهران هستند که بسیار با ساز و برگ زرق و برق مروت و مردانگی در جامعه بسیار مصرف دارند، ولی خانمانشان نقش فعال در گسترش برنامه‌های اسلامی و دینی ندارند. بهترین توصیه ما و چی میکنه؟ بهترین توصیه دین است که شما مادرانتان را یک سهم فعال در آبادی مسجد بدید. مردم غزنی خوشمندیم که به خاطر اعمار مجدد از این مسجد همراه مردم ما، همراه مسجد ما کمک و یاری کنیم.